درود بر شما. با 180 ثانیه دوشنبه 14 آبان ماه همراه ما باشید. منوچهر بختیاری، پدر دادخواه پویا بختیاری، از کشته شدگان اعتراضات آبان 98 از 8 روز پیش در اعتراض به عدم موافقت با درخواست مرخصی درمانی و ادامه حبس خود در زندان چوبیدر قزوین اعتصاب قضا کرده است. به گفته نزدیکان وی، او از حق تماس تلفنی با خانواده محروم است. سرپرست مرکز روابط عمومی وزارت بهداشت در واکنش به تایید خبر مرگ 70 بیمار دیالیزی مدعی شد این اتفاق مربوط به سال گذشته بوده و طرح آن در شرایط فعلی برای تسریع پیگیری‌های قضایی است. رئیس سازمان غذا و دارو ایران نیز تایید کرده است که خرداد ماه امسال در داروهای دیالیزی شرکت سامن آلومینیوم وجود داشته و منجر به بروز عوارض و مرگ آنها شده است. رفتار اعتراضی دختر دانشجوی دانشگاه علوم و تحقیقات و بازداشت او در کانون توجه افکار عمومی ایران و جهان قرار گرفته است. شیرین عبادی، برنده جایزه نوبل صلح، با اشاره به انتساب اختلال روانی به این دختر جوان، بیمارنگاری معترضان را روش دیرینه حکومت برای سرکوب مخالفان خواند. عبادی نوشت که واکنش حکومت به این رویداد چیزی جز تکرار همان سناریوی نخنما مبنی بر اختلال روانی فرد معترض نیست. فرمانده نیروی زمینی سپاه علت کشته شدن دو عضو سپاه پاسداران در رزمایش روز دوشنبه را گیر کردن و اصابت پره پرنده فوق سبک به کابل برق و سقوط آن اعلام کرد. در پی سقوط یک هواپیما در سراوان، خلبان و یک فرمانده نیروی زمینی سپاه پاسداران کشته شدند. در اطلاعیه سپاه هیچ جزئیاتی از نحوه سقوط این هواپیما منتشر نشده است. ارتش اسرائیل امروز دوشنبه در بیانیه ای اعلام کرد که فرمانده یگان موشکی ضد زره نیروهای رضوان حزب الله ریاض رضا قذاوی کشته شده است. همچنین گزارش ها از شلیک بیش از 50 موشک از جنوب لبنان به سمت الجلیل علا خبر می دهند. در بحبوحه تنش بی سابقه ناشی از جنگ اسرائیل در نوار غزه و لبنان و همچنین احتمال پاسخ جمهوری اسلامی به حمله هوایی اخیر اسرائیل، علی سیستانی، بارزترین مرجع شیعه در عراق، بر لزوم جلوگیری از مداخله جویی خارجی در این کشور در ابعاد مختلف آن تاکید ورزید. وی در دیدار با محمد الحسن، رئیس هیئت نمایندگی سازمان ملل در عراق، همچنین بر لزوم حاکمیت قانون، محدود کردن سلاح به دولت و مبارزه با فساد در همه سطوح تاکید کرد.